اقرب دور زد تموم ساعت رو، چاره ای ندید جز قبول عادت رو. تمومی نداشت تا ثانیه ها هستن، بهش کردن تحمیل همون اطاعت رو. درختار کشتن، ساقه ها تبر شد، آزادی به دست عالما سقط شد. پیرمرد عاشق ناسزا فقط گفت، زیر وزن پاهام جاده ها ترک خورد. آدما که کلن پی نون و شهرت، باورا به جرأت پی پول و قدرت. این وسط ها بردش اون که ذهنش گل کرد، زیر خاک موند و زمستون و در زد. فرهاد روی کوه اما ته چاه بود، شیرین دل باخته یه ذره قصر شاه بود. امید فرهاد به متن برگ فال بود، اما تقدیر هم سمت قصر شاه بود. مجنون پی لیلا روی سطح شهر، لیلا بین مجنون ها روی فرش پهن. دریافت جهان خالیس از بوی معرفت، دریافت جهان فانی ذره ذره کند. طرد شد از بهشتم به جرم سیب خوردن، طرد شد از دینم به جرم لیس خوردن. حالا که جهان حریف سرفه نیست کلن، سر سرکش میخواد به لطف تیغ مردن. چوپاند مرد گله دست گرگ افتاد، گشنه بودن میدریدن، تشنه بودن میمکیدن، بجز مرگ و دندون هیچ ندیدن. اما گوسفند بودن واسه گرگا میچریدن. قبول کن که خوب و زود میرن ساده است، آدما هم تسلیم پول میشن ساده است. دیدی اون که پشتت بودش با حرف، وقتی که باخت دادی سوت میزد باد است. کمی بعد مرگم قلب من رو بشکافید، زخم هامو بشماری، درد هامو بشناسی، شاید بتونید درک کنید. شما که همتون پی اثباتید، شما که همتون پی نفع فردین، همتون فردین، همتونم مرد جنگی. اما سیاه لشکر مال قبل جنگه، کیمون کی تا آخرین لحظه جنگید. روی کاغذ میریخت قطره قطره اشکم، آدم ها رو دیدم دست دست رفتن. روزی همگیشون بودم وصل قلبم، اما بدون سنگ میشم از این لحظه. من هم نمک میپاشم روی زخمشون، من هم ترک میندازم توی قلبشون، من هم سرک میندازم توی وضعشون. من فقط درد میذارم روی دردشون. داد زدم، عقده هامو خالی کردم، و پشت پنجره من روزامو رایی کردم. تو توقع چی داری از من؟ منی که میگردم پی نشانی از مرگ. ببخشید باوراتون باورم نشد، ببخشید عادتاتون عادتم نشد، ببخشید بایداتون بایدم نشد، یا که حرفای لالباتون لالبم نشد. میرم به دور از آدماش و پشت میزهاش، جاده هاش و کل پیچ هاش. به دور از آدماش و پشت میزهاش، به دور از جاده هاش و کل پیچ هاش، به دور از طبل جنگ و لقمه گیرهاش، به دور از مرزها و حکم تیرهاش. اینجا ته هر عشق ارشاد هاست، جوون 20 ساله در گیر ای کاش هاست. دعای مردم بعد هر سجده، کاش فرد مسئول هم انصاف داشت. شاید بگی واسه خود شر به پا کرد، ولی میخوام درک شه این 2 سطر آخر. دروغ شیرین، حقیقت تلختر از زهره، کمی تجربه لازمه قبل باور.